درود و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز. من علی مهربانی هستم. خوشحالیم که پنجشنبه شب با یک مجموعه دیگه از برنامه وطن مهمون خونه هاتون هستیم. وقتی به جمهوری اسلامی نگاه میکنیم توی کشور اوضاع رو داریم میبینیم. علاوه بر قحطی سوختی که به وجود اومده، بنزین و گازوئیل رو برای تامینش به مشکل خورده، داریم تو ویدیوها میبینیم، خبرها میبینیم و شما عزیزان داخل کشور بهتر از ما دارید درک میکنید، قطعا لمس میکنید. با کمبود سوخت توی پایتخت کشور تو تهران ما مواجه شدیم. خیلی از جایگاه‌های سوخت ندارن برای ارائه و عرضه و خیلی از اونها هم صف‌های تحویلی بیرونشون شکل گرفته. اما از همه اینا که میگذریم و تمام مشکلاتی که داره، جمهوری اسلامی یه راهکاری که سالها به اون پایبند بوده، بهش اعتقاد داشته رو خیلی جدی‌تر داره دنبال میکنه و یک تحولات داخلی برای پیشبرد اون راهکار داره انجام میده. حالا اون راهکار چیه؟ خیلی خودمونیش ترور و حذف فیزیکی مخالفانش، یعنی افرادی که مخالف جمهوری اسلامی هستن. خب داخل کشور که سرکوب میکنه، اعدام میکنه، شکنجه و بازداشت میکنه مخالفان خودشو، از هر ابزار سرکوبی استفاده میکنه. خارج کشور چون دستشون نمیرسه، نمیتونن این کارا رو بکنن، حرف زورشون حرف اول نیستش، قدرت اول نیستن، ابزار سرکوب ندارن، مزدور ندارن، الهی بخوام بگم خیلیه. چیکار میکنن؟ میان یک برنامه ریزی میکنن تا ترور کنن، حمله میکنن. ما تو هفته‌های گذشته دیدیم و این چیزی برای این چند سال اخیر یا چند ماه گذشته نیستش دیگه. از بعد در واقع تأسیس و ورود جمهوری اسلامی به قدرت کشور ایران این اتفاق افتاده. مخالفین خودشو ترور کرده، حذف فیزیکی کرده. از نخست وزیر سابق بوده، اومده جلو خواننده بوده، کلی از افراد احزاب کردستان بوده. حالا داخل کشور من کاری فعلا ندارم، چون ما کشیشان بزرگی، مخالفان بزرگی از خود جمهوری اسلامی داشتیم که این رقم خورده، اما خارج از کشور این به مراتب قوی‌تر و بیشتر شده. حالا تو چند وقت گذشته ما مثلا داشتیم از خبرنگارها و روزنامه نگارها اومدن آقای مثلا فؤاد پاشایی که مهمون برنامه خود ما هم بودن، دبیرکل حزب مشروطه ایرانو بهشون حمله کردن توی آمریکا و کشورهای دیگه افرادی که حضور دارن. یه لیستیو بیرون دادن جمهوری اسلامی، خیلی جالب و خنده‌دار بود. من داشتم لیست رو تقریبا یک ماه پیش بود، اومدن یه سری شبکه‌های ماند رو مشخص کردن. حالا قبلا میگفتن ولی لیست نداشتش، الان اومدن نشون دادن که این شبکه‌های معاند کیه، تو اون لیست مشخص کردن. حالا ایران اینترنشنال رو نمیدونم، من و تو، بی بی سی، حالا مثلا من و تو تموم شده، فقط یه دونه اینستاگرامش مونده و جای دیگه اینا رو قرار دادن. شبکه 7 بود توش، شبکه‌های مسیحی دیگه توش بود. ما الان شبکه معاند در واقع شناخته شدیم و حالا کار کردن تو این شبکه‌ها. جرمه هیچی، ما اهداف نظامی هم تبدیل شدیم. اینو من نمیگم، بزرگش هم نمی کنم، واقعا همینو گفته سخنگوی سپاه 2 روز پیش اومد گفت تمام کارکنان و خبرنگارانی که توی شبکه‌های معاند فارسی زبان خارج از کشور کار میکنن اهداف نظامی هستن و باید بهشون حمله کنیم و سعی تلاششون رو میکنن که صدا رو فکر میکنن این شکلی میشه خفه کرد. حالا این قسمت فقط بر نمیگرده به خبرگزاری فارسی زبان، اینا پاشونو فراتر گذاشتن. یعنی اومدن اول اینکه تو داخل کشور گفتم دارن یه سری تغییر و تحولا رو انجام میدن. اون ابتدای صحبتم منظورم همین بود که الان بهش اشاره میکنم. اومدن جمهوری اسلامی اداره عملیات ویژه وزارت اطلاعات رو احیا کرده. خب بعد از اینکه سپاه پاسداران توی ترورها و این در واقع حذف‌های فیزیکی تو چند سال گذشته بسیار ناموفق بود و تقریبا تمام برنامه‌ای که داشتش لو رفت و ناموفق بود، دوباره انگار این وظیفه حذف فیزیکی به وزارت اطلاعات سپرده شده و دارن توش احیا میکنن. خب تو خبرگزاری‌ها دیدید و صحبت شده در موردش. و مهمتر از همه این حذف‌های فیزیکی سیاسیون کشورهای دیگه، ما شهروند رو داشتیم که جمهوری اسلامی انجام داده، به سفارت آسیب رسونده، به شهروندان به خصوص یهودی. اما توی 10 روز گذشته اصلا
واقعا نمیدونم اینا خودشون مگه نمیخوان بقا داشته باشن؟ مگه نمیدونن طرف حسابشون کیه؟ اول صدا سیما اومد چند تا ویدیو پخش کرد از پسر ترامپ، بارون ترامپ، که کجا میره، مثلا داره با ماشین پیاده میشه، قدم میزنه، ورزش میکنه، اینا که یعنی ما شما رو زیر نظر داریم و هدف اصلی ما هستید، ترورت خواهیم کرد. خانواده ترامپ رو مستقیم تهدید کرد. و توی مکالمه‌ای که نتانیاهو با خبرگزاری اسرائیلی داشت، خودش علنا و رسمی اعلام کرد که پسرش مورد تهدید قرار گرفته بوده و موقعی که تو خاک آمریکا بوده که حتی برمیگرده از آمریکا به اسرائیل که بتونه در واقع شبکه امنیت داخلی اسرائیل ازش بهتر حفاظت کنه. و این رویه جدیدیه که جمهوری اسلامی در نظر گرفته. برنامه امشب در مورد همین خواهد بود که اصلا این دلیلش چیه. سوالاتی که من از مهمانان میخوام بپرسم همین هست و این مقدمه رو خواستم بگم که فقط بدونیم کجای کار هستیم و در چه مورد میخوایم صحبت کنیم. در کنار بنده دکتر هرمز شریعت اینجا هستن. خیلی خوشحالم که حضور دارید. خوش اومدید به برنامه. و آقای کارمل ملامت عزیز، ایشون در واقع وکیل تو حوزه وکالت دارن فعالیت میکنن تو آمریکا و خبرنگار هستن. یه فکر میکنم از معروفترین و مشهورترین مصاحبه های شما مصاحبه 2 سال پیش شما برای ما ایرانیان با شاهزاده عزیز باشه. آقایون خوش اومدید به برنامه وطن. مرسی. درود بر شما. زنده باشید. متشکرم. خب ما مهمان دیگه‌ای هم قرار بود تو جمعمون باشه، اما متاسفانه مشکلات فنی به وجود اومد و نیستن و ما زمان بیشتری داریم که سوالات من از شما عزیزان بپرسم. میخوام سوال اولمو شروع کنم. آقای ملامت عزیز اجازه بدید با شما شروع کنم. اینکه جمهوری اسلامی، شما خب میدونم روابطی که دارید در اسرائیل و واسطه صحبت‌ها و کارها و فعالیت‌هایی که تو اسرائیل انجام میدید قطعا این خبر رو از ما بهتر میدونید. جمهوری اسلامی تهدید کرده پسر نتانیاهو و سوالی که من از شما میخوام بپرسم این که جمهوری اسلامی توی این فعالیتی که داره میکنه خط قرمزا رو رد نکرده؟ یعنی ممکن نیستش همین فعالیت‌های و ترورهایی که داره انجام میشه باعث دوباره از سرگیری جنگ نظامی بشه؟ نظر شخص خود من این هستش که نه، این خط قرمز و جمهوری اسلامی گذشته بعد از اکتبر 7 که علنا اومدن گفتن، افتخار کردن، گفتن ما پول دادیم، ما کمک کردیم، ما حمایت کردیم از حماس، از تروریستای حماس که آدمای بیگناه یهودی رو توی اسرائیل قتل عام کنن، تجاوز کنن، بچه‌های کودک رو آتیش بزنن، آدمای بیگناه رو قتل عام بکنن. اون روز اکتبر 7 2023 خط قرمز اسرائیل رو اینا گذشتن ازش و میبینیم که بعد از اون روز دولت اسرائیل و اون وزارت موساد که مال امنیتشون هست و اطلاعاتشون هست برنامه‌های پیاده کردن بر علیه جمهوری اسلامی، بر علیه گروه‌های تروریستیش مثل حزب الله، حماس. این چیز جدیدی نیستش واسه اسرائیلیا و اونا دارن واسه هر جوابی که، واسه هر حرکتی که جمهوری اسلامی چه مستقیما چه غیر مستقیما میخواد پیاده کنه اونا جواب دارن. بله. کشور من سوالمو از شما ادامه میخوام بدم و بپرسم این که اصلا چی میشه یه حکومت به جای اینکه مثلا هدف مستقیم قرار بده مقامات نظامی یا سیاسی رو میره سراغ خانواده افراد، انگار افراد آسیب پذیرتر. چه ارزشی داره؟ مثلا چه زهر چشمی رو میخواد بگیره؟ این اصلا کجا داره نشأت میگیره؟ خب بار اول نیست و جمهوری اسلامی اینو در طی سالها برای خیلی ها کرده. برای خیلی از افرادی که خارج کشور هستن خانواده هاشون رو مورد آزار قرار داده، حتی زندانی کرده برای اینکه زهر چشم بگیره و در حقیقت اولا به اون شخص داره هشدار میده زیاد فعالیت نکن، ما بخوایم هم میکشیم و واقعا هم هیچ مانعی براشون نداره که حتی به خاطر یک نفر بچه هاشو، همسرش رو
زیر شکنجه قرار بدن، زندانی کنن و حتی بکشن. این ارزش‌های جمهوری اسلامی رو نشون میده که برای جان اسلام، جان انسان هیچ ارزشی قائل نیست و تنها کشوری که شاید به پای جمهوری اسلامی در دنیا برسه کره شمالیه که اونها هم خانواده رو به خاطر خطای یک شخص محکوم میکنن. هیچ جای دنیا اینطور نیست چون کاملا غیر منصفانه است. یک کسی خطا کرده، یکی دیگه باید بهاشو بده. ولی یکی هشدار به اون شخصه، من دلایلشو و انگیزه هاشو میگم، یکی هشدار به خود شخصه، یه خورده دست و پاتو جمع کن. ما این کارو کردی، خانواده‌ات الان زیر آزارن، زندانی کشیدن، اگر ادامه بدی حتی میکشیم. و نکته بعدی اینه که اینا از روانشناسی انسانی استفاده میکنن. خیلی ها هستیم، اکثر پدر مادرها شاید اینطوریم که میگن منو بکش ولی به بچه‌م آزاری نرسون. پس آزار رسوندن به اعضای خانواده، به خصوص بچه‌ها، از آزار رسوندن و شکنجه دادن خود شخص تأثیر روحی و روانیش خیلی بیشتره و اینها اینو میدونن و چون هیچ استانداردی، هیچ معیار انسانیت رو ندارن، این یکی از راه هاست. بچه‌های من تو آمریکا بزرگ شدن و یک زمانی چندین سال پیش میخواستن برن ایران. گفتم ما ایران دوست داریم، ما ایران دوست داریم، بریم پاسپورت بگیریم. و من گفتم نه. گفتم بابا تو داری روی تلویزیونی، من که نه، ما که نیستیم، ما ایران دوست داریم، میخوایم بریم. و وقتی با عزیزان ایران صحبت کردم، یه پیغام از چند نفر شنیدم که ای شرموز، حواست باشه به هیچ وجه بچه‌هاتو نفرست، چون به خاطر تو اونها رو خواهند گرفت و آزار خواهند رسوند. پس این رو معیارهای بگیم مذهبی که هیچی، اخلاقی هم نگاه کنی با کاملا غیر اون خداییه که ما میشناسیم و حتی غیر اخلاقی، یعنی خدا نشناسا هم معیارشون از این بالاتره. همین رو میخوام با شما سوالم ادامه بدم، بعد از آقای کارمل عزیز بپرسم. اینکه شما یه تجربه شخصی خودتون هم گفتید. ما برنامه گذاشته محسن رضایی ویدیو ازش گذاشته بودیم، من معمولا بهش خیلی گیر میدم چون شخصیت جالبی داره. اینکه میگفت دیگه اصلا اومده بود یه سیستم طراحی کرده بود، میگفت ما هفته اول جنگ بشه 1000 تا اسیر میگیریم، برای هر کدوم مثلا اینقدر میلیون دلار، تا این راه اقتصادی بود که تعریف کرده بود مثلا کشور رو نجات بده. اما یه سوالی که میخوام از شما بپرسم دکتر هرمز عزیز، این فعالیت هایی که دارن انجام میدن طی این سالها منتسب میشه به یک مثلا انتصاب جدید توی داخل وزارت اطلاعات، توی حکومت، مثلا رهبری واسه رهبری علی خامنه ای بوده یا نه واسه مجتبی خامنه ای، یا اینکه نه کلا یک الگو داره، یعنی یک شبکه انتقامی و جمهوری اسلامی تأسیس کرده، یک ایدئولوژی رو داره که میگه من باید این شکلی انتقام رو بگیرم، یا نه به فرد برمیگرده که حالا با عوض شدنشون ممکنه تغییر کنه؟ نه، یه ایدئولوژیه، حالا گاهی اینو اجرا میکنن یا نه. و وقتی اینو در طی تاریخ ایران دیدیم، وقتی جمهوری اسلامی خورده از لحاظ داخلی احساس آرامش میکنه به همین وسایل و بعد به خارج کشور هم میرسه. ما چقدر اعدام‌ها و ترورهای خارج کشور داشتیم و یکی از خطرهایی که من اعلام میکنم تو مصاحبه‌هام اینه که جمهوری اسلامی سرش به جنگ گرم هست، با این وجود همراه با جنگ داره مردم ایران رو، مسیحیان، غیر مسیحیان، مخالفین خودش رو داره اذیت و آزار میرسونه. اگر این جمهوری اسلامی بمونه و یه مقدار اوضاعش آروم بگیره و مسائل مالیش حل بشه، هم داخل کشور هم خارج کشور کارهای ترور خودشون رو شروع خواهند کرد و کاری نداره. یعنی پول دادن به یک گانگستر مکزیکی $10,000 $10,000 بدی میکنن و خیلی هم واردن و بر همین ترورهای خارج کشور هم اگر جمهوری اسلامی بمونه، چه داخل کشور چه خارج کشور، دوباره از سر خواهد گرفت. بله. خب اگه این ایدئولوژی وجود داره که ما هممون متفق القول هم نظر هستیم نسبتش، جناب کارمل عزیز، هدف این ایدئولوژی فقط ایجاد ترس یا به نظر شما اینه که واقعا میخواد به اون راهبردهایی که داره قدم برداره و فکرشون جور دیگه هستش، یا نه فقط میخوان زهر چشم بگیرن یا انتقام بگیرن از افراد؟ من شخصا فکر میکنم که این حرکت نشونه یه
رژیمیه که داره از تو فرو میره، داره نابود میشه. ما اگه تاریخ رو نگاه کنیم، رژیمایی که شباهت دارن به جمهوری اسلامی مثل شوروی کمونیست یا اون دیکتاتور نازیای آلمان دور جنگ جهانی دوم، این رژیمای توتالیتری که مردمان خودشونو سرکوب میکردن و میکشتن، آخر پایان رژیماشون همیشه این حرکت ها رو انجام میدادن. یعنی نفسهای آخرشون بود، حرکت های آخرشون بود که بخوام به مخالفینشون چه داخل کشور چه بیرون از کشور این حرکت ها رو بخوان انجام بدن و نشونه ضعف جمهوری اسلامیه، نشونه قوی بودنش اصلا نیستش. اینا به اصطلاح به سیم آخر رسیده واسهشون و هیچ راه دیگه ای ندارن که بخوان زنده بمونن. و همچنین هم من فکر میکنم میخوان به مردم داخل کشور پیام بفرستن که ما نه تنها شما رو میتونیم سرکوب کنیم و بکشیم، حتی اونایی که مخالف ما هستن خارج از کشور، اونا هم میتونیم بهشون دسترسی کنیم. اینا تمامش ضعف جمهوری اسلامیه و من فکر نمی کنم که قدرتشو داشته باشن. حرف آقای دکتر کاملا درسته، میتونن به مافیا یا این آدمای خرابکار خارج از کشور پول بدن، ولی نشونه ضعفشونه و به نظر من نشونه اینه که آخرای جمهوری اسلامی به زودی ما این روز رو میبینیم. بله جناب شریعت، خب این ایدئولوژی که دارن انجام میدن یک قمار بسیار بزرگه. حالا به خصوص که من تو مقدمه هم گفتم ترامپ هم آخه شخصیتی نیستش که خب ما شناخت کامل داریم، خیلی ساده از اینها بگذره و وقتی مثلا الان این بی تو ها شد هر مصاحبه‌ای داره اولش میگه ما با بی تو های قشنگمون اینا رو بمباران کردیم. وقتی یه کاری یه چیزی بره تو مخش تو مغزش اونو خیلی جدی میگیره و روش تاکید میکنه. این که خانواده‌شو دارن تهدید میکنن و حالا شاید هم این تهدید رو بخوان عملی بکنن، من که بعید میدونم بتونن موفق باشن تو اون سطح بخوان نفوذ کنن، حالا حتی استفاده بکنن از مافیا و نمیدونم گروه های خرابکاری که تو خود آمریکا هستش. اما این به منزله پایانشون نمیشه یهو دستور بده بمباران بشن اینا. یعنی یه ریسک و یه قمار. وقتی یکی بخواد ترور کنه نمیاد اعلام بکنه آقا ما میخوایم ترور کنیم. همونطور که آقای ملامت گفتن این نشانه ضعفه، یعنی نشانه ضعفه که در حقیقت یه تهدیده. اگر میتونست بکنه صداشو در نمی آورد میکرد، ولی حالت تهدیده که ما میکنیم هم بس خودش نشون میده که نمیتونن بکنن و فقط به تهدیدشو دارن. چون اگر میتونستن بکنن به حرف زدن نمیرسید، به همون عمل کردن میرسید. خود ما رو در شبکه خود من رو بارها تهدید کردن، خود شما رو الان همین دیروز شما تهدید شدید. یعنی این تهدید ترسوندنه که دست و پای خود رو جمع کن. ممکنه تو خالی باشه، اکثرا تو خالیه. مثلا وقتی من در کالیفرنیا اون شبکه محبت رو شروع کرده بودیم، سال اول خیلی تهدید به مرگ می شده و بعد مثلا تهدیداش هم خیلیاش غیر مستقیم بود. می گفتن که به کسانی که تلفن جواب میدن به کشیش هرمز بگید وقتی از خیابون میگذره مواظب باشه. و بعدا این بود که اسم مدرسه های بچه های من رو در آورده بودن. بله. بچه شما این مدرسه تو این آدرس میره هان، مواظب بچه هات باش. و باز مسئله تهدید هدفش ترسوندن خود شخصه و ترساندن دیگران. وقتی که خواستن خانم مسیح علی نژاد رو بدزدن، صداشو در نمیدن، میایم میدزدیم اتهان، رفتن سعی کردن و نشد. ولی یک مورد اگه میتونستن ایشون رو، یعنی لازم نیست 10 تا مورد 20 تا مورد باشه، اگر تو یه موردم به نتیجه برسن خیلی برای خودشون خیلی موفقیته. مثلا اگر آقای خانم مسیح علی نژاد تونسته بودن بدزدن، تمام دنیا، تمام کسانی که خارج کشور هستن روشون تاثیر میذاشت. بله.
حالا چند وقت گذشته یه سری ها رو در واقع زهر چشمه رو گرفتن، از خبرنگارا بوده، پوریا زراعتی بود تو ایران اینترنشنال. ما برادر سیروس خودمون بود که در واقع تو ایالت چاقو یکی از ایالت‌های آمریکا با چاقو بهشون حمله کردن و این آخرینش هم که جناب فؤاد پاشایی عزیز بود. برگردیم به صحبت خودمون. آقای کارمل عزیز، جمهوری اسلامی چنین تهدیدایی انجام میده، بعد از اون ور این روزها خب قطعا از سر استیصال افرادی مثل قالیباف و پزشکیان حرف از مذاکره و پایان جنگ میزن. خب اینا که با هم توی کف ترازو اصلا قرار نمیگیره این دو مقوله. ولی سوال من اینه، شما فکر میکنید واقعا یه دو دستگی بزرگی توی همون اجرای ایدئولوژی جمهوری اسلامی به وجود اومده داخل کشور که یک سری تندرو حرف از کشتن پسر ترامپ و نمیدونم از این حرفا و انتقام و ترور کردن میزنن، یه سری دیگه میگن آقا ما حتی اگه قدرت نظامی داریم باید تمومش کنیم، مردم گرسنه نمونن. این صحبتی بود که من نقل قول کردم از قالیباف. من فکر میکنم این بازی رژیمه. جمهوری اسلامی دفعه اولش نیستش، سالیان سال این بازی رو داره با امریکا، با اروپا. هر وقت که زیر فشاره کاملا میرن تو این حرکت که بگن ما یه سری تندرو هستیم، ما یه سری غیر تندرو هستیم، میخوایم که کنار بیایم با امریکا. این بازیشونه، این چیز جدیدی نیستش. برنامهشون همینه که فقط وقت بخرن، که بتونن یه روز بیشتر، یه هفته بیشتر، یه ماه بیشتر نفس بکشن، رژیمشون زنده بمونه. و به این حرکت چندین و چند سال موفق بودن با این پروژهشون و حالا هم دارن همین برنامه رو پیاده میکنن. متاسفانه نفهمیدن که به بنبست رسیدن و نه دولت آقای ترامپ، نه دولت آقای نتانیاهو، اسرائیل کاملا حاضرن که وقت تلف کنن. به نظر من تنها وقتی که تلف میتونه بشه از حالاست تا انتخابات نوامبر مال امریکا. این یه مسخره بازیه، به نظر من یه مسخره بازیه که یه شعبده بازی، مسخره بازیه که اینا دارن دوباره پیاده میکنن که یه نفس بیشتری بکشن، یه وقت بیشتری زنده بمونن. بله، این اصلاح طلبها رو شما ترقی میکنید همون عروسک‌های خیمه شب بازی که حالا هر موقع نیاز دارن زمان بخرن از تو غار در میان، مثل امثال ظریف و حالا این پزشکیان و اینا که میگن ما مذاکره میکنیم. نه، اینا تندروهای ما هستن، میخوان بمب اتم بسازن و بکشن و اینا. نه، ما اسلام رو بر خودمون داریم، نمیخوایم به کشور منطقه آسیب برسونیم، ولی از اون ور جنگ میشه به امارات بیشتر از اسرائیل حمله میکنن و بمب و موشک میزنن. جناب شریعت عزیز، یه جمله معروفی من یادمه با بزرگم میگفت، همیشه میگفت آخوند خوب آخوند مرده است. میگفت ما آخوند خوب نداریم. بعد سوال من همینه، خب اینو خیلی همون شنیدیم، ما دیپلمات خوب داریم مثلا تو جمهوری اسلامی، یا اینا شما هم معتقدید با آقای کارمل عزیز که همه اینا یه ایدئولوژی رو دارن، یه هدف رو دارن و حالا جایی که نیاز هست یکیشون میاد بالا، اون یکی میره پایین‌تر، جای دیگه که قراره تغییر پیدا کنه تندروها میان بالاتر و اصلاح طلب حالا پایین‌تر. راجع به آخوند صحبت میکنم چون حتی راجع به مسلمان و بعضیا تو مصاحبه هم از من میپرسن که این خب اسلام شاید خوبه و اینا مسلمانان افراطی هستن، اینا اصل اسلام نیستن. من جواب من اینه که اتفاقا اینا اصل اسلامن. چرا؟ معیارمون کتاب قرآن دیگه و آقای حضرت محمد الگو. هر کاری میخوای بکنی باید با رفتار حضرت محمد و آیه های قرآن خودتو بسنجی، عقیده شخصی نیست. وقتی شما میسنجید آیات قرآن رو با رفتارها، اون موقع به این نتیجه میرسی اون مسیحی، اون مسلمانای افراطی اتفاقا مسلمانای واقعی هستن و اون مسلمانایی که خیلی نرمش نشون میدن اتفاقا مسلمانای خوبی نیستن، چون از خیلی از آیات قرآن از دید دارن سرپیچی میکنن. از دید منطق، تو یه نفر میگه من به این کتاب اعتقاد دارم، بعد میخوای ببینی که چقدر راست میگه، ببین چقدر این کتابش رو دنبال میکنه. و مسلمانایی که نرمش دارن
و مخالف خشونت هستند، طبق قرآن و نمونه حضرت محمد مسلمانای خوبی نیستن. من میگم معقولانه دارم صحبت میکنم و معیار اونها هست. پس اون که میگه آخوند خوب آخوند مرده است، حالا من با مرگ، ما راجع به مرگ صحبت نمی کنیم در شبکه، ما راجع به حیات و زندگی بیشتر صحبت میکنیم. ولی آخوندی که به اسلام متعهده نمیتونه حتی اخلاقیات درست داشته باشه، چون اینو از قرآن و از حضرت محمد نمیتونه بگیره. بله، ما داریم در مورد یک حالا دین، ایدئولوژی صحبت میکنیم، یک باور صحبت میکنیم، وگرنه با خود اون شخصه، همون که میگیم جنگمون با افراد نیست، با پشت سرمونه. ما مسلمانان اتفاقا دوست داریم، باید بهشون محبت کنیم. اون اصل کتاب مقدس اینه که میگه باید به اینا محبت کنی. انقدر محبت تو باید بالا باشه که باعث بشه اونا بفهمن اون روش و دینی که دارن ازش استفاده میکنن، بهش اعتقاد دارن، دروغ، غلطه. اما خب اصل اسلام مشخصه در واقع چه جایگاهی داره. با دکتر ساسان عزیزم ما تو برنامه گذشته در مورد این موضوع صحبت کردیم. ما قرن 16 17 هم دیدیم که کلیساهای کاتولیک اصلا چه جنایت‌هایی کردن، چه اتفاقایی انجام دادن که از افراط می اومده، نه در واقع انجام دادن اصل انجیل. یعنی اصل انجیلی مورد نداشته، خود اون افراد که اومدن تفریط و وارد کردن این فجایع تو تاریخ کلیسا. من یه نکته رو بگم، فرق بین مسلمان افراطی و مسیحی افراطی، چون فکر می‌کنن هر دوتا یکی نیستن. افراطی کسیه که اون چی که باور داره رو تا به آخر باور داره، میخواد کامل انجام بده. پس یک مسلمان افراطی خیلی طبیعی مسلمان خشنی هست، خشونت، کشتن براش معمولیه، چون کلام کتابش میگه و رهبرشون، حالا خامنه‌ای و خمینی رو نمیگم، خود حضرت محمد. ولی به مسیحی افراطی کیه؟ مسیحی افراطی کسیه که افراطی محبت میکنه، افراطی کمک میکنه. چرا اینو میگم؟ چون داره کلام خدا رو و نمونه عیسی مسیح رو به طور افراطی دنبال میکنه. پس افراطی مسلمان به سوی خشونت و کشتار میره، مسیحی افراطی به سوی محبت و کمک و مهربانی میره. حالا من به نظرم باید یه برنامه با هم داشته باشیم در مورد اتفاقا فقط مسیحیان افراطی، چون دو جنبه مختلف داره. افراط اگه این سمتی که شما تعریف کردید باشه، ما پذیراش هستیم و به نظرم چیز خوبیه برای جامعه. ولی یه افراطی هم مسیحا وجود دارن که مثلا من دیدم آقا اصلا شخص قبول نداره کتاب مقدس و خدا ناباوره، مسیحیه میذارش کنار، محبتش نمیکنه، میگه چون تو این اصل رو نداری پس من از تو عبور میکنم و این میتونه بسیار خطرناک باشه اتفاقا. حالا خوبه یه برنامه در مورد همین داشته باشیم، یه تاپیک خیلی خوبیه با حضور بقیه افراد. جناب کارمل عزیز، من سوال آخرمو میخوام از شما بپرسم. شما فکر میکنید جمهوری اسلامی الان داره به سمت مذاکره حرکت میکنه با رفتارهایی که داره میکنه، با صحبت‌هایی که برخی از مسئولین نظام میکنن، یا با این انتقاما و حرفایی که دارن میزنن دارن واقعا خودشونو انگار خودشون عجله میکنن برای اون سرشیبی بیشتر سقوطشون؟ به نظر من حرکات‌های جمهوری اسلامی نشونه اینه که به طرف سقوط دارن میرن و نابودی از دست خودشون. آقای ترامپ لحاظ اقتصادی جمهوری اسلامی رو داره یواش یواش خفه میکنه، اونا هم دارن کمک میکنن به آقای ترامپ با حرکات‌های خودشون، با حرفای خودشون، و به نظر من به زودی نابودی جمهوری اسلامی ما اون روز رو میبینیم، ما اون روز عزیز رو میبینیم و میهنمون آزاد میشه. آمین آمین، دور نخواهد بود. جناب کارمل ملامت عزیز، خبرنگار و وکیل که در واقع امروز تو برنامه ما حضور پیدا کردن، لطف کردن، دعوت ما رو پذیرفتن. متشکرم از شما. ممنونم. زنده باشید. بسیار عالی. خب حالا قبل اینکه بخوایم برنامه رو به پایان برسونیم، یه 15 ثانیه با هم بریم یه ویدیو نگاه کنیم، برگردیم. قیمت دلار همینطوری میره بالا، ارزش پول ما همینطوری میاد پایین، ولی این میتونه به نفع ما باشه، چون برای اون خارجی محصولات ما ارزونتر میفته و بیشتر راغب بشه خرید کنه. یعنی تولید بیشتر، بیکاری کمتر و چه بسا در نهایت مهار تورم و توسعه اقتصادی. تمام. بله تمام.
اتمام تورم و توسعه اقتصادی. ببینید یکی از تاثیرات دین و مذهب روی و افراد روی عقل انسان اینه که قدرت تجزیه و تحلیل رو نابود میکنه. حالا اسلام و مسیحیت هم فرق نداره، هر چیزی که توش بخواد این شکلی در واقع تفرید به وجود بیاد. حالا ما مثال زدیم دیگه، مثلا گالیله بدبخت رو که کلیسای کاتولیک در واقع چطور داشت محاکمه میکرد و کرد، یا فروش آمرزشنامه تو قرن 16 هم که توسط کلیسا انجام شد. مشکل اصلی داستان ما هم همینه که مسئولین ما با چنین قدرت، حالا ایشون که مسئول نیستش ولی یکیه دیگه طرز فکرشون، با چنین قدرت تجزیه و تحلیلی دارن برای 90 میلیون نفر تصمیم میگیرن. اما یه چیزی هست این وسط، یعنی اگه ما بتونیم تنها یه دونه دستاورد رو بگیم که داشتیم از به قدرت رسیدن رژیم ملاها بر کشور ایران توی این 47 سال، اون هم این بوده که بعد از رفتن اینا که میدونیم دور نیست، مردم ایران هرگز دیگه درگیر خرافات و جهل و افراط این شکلی نخواهند، اجازه نخواهند داد کسی بر باورش این شکلی آسیب بزنه به هم نوعان خودش. فردا جمعه ساعت 8:30 شب به وقت ایران کلیسای هفت داریم. مثل همیشه ازتون دعوت میکنم ساعت 8:30 شب برنامه ما رو نگاه کنید. موعظه رو شما انجام میدید؟ بله، قراره که من باشم. بهمون میگید موضوع رو یا نه؟ موضوع تو همون مایه‌های این هفته ها رو حتما ببینید، چون یک امید واقعی رو به مردم ایران میده، نه امید واهی. اگر ناامیدید، اگر روحیه میخواید، اگر دلگرمی میخواید، اونم از آسمان، اونم واقعیش، نه دل خوش کنن که یعنی بگی ناراحت نباش همه چی خوب میشه. موعظه های جمعه ها رو حتما نگاه کنید، چون از طریق موعظه میخوایم شما رو خدمت کنیم، شما رو کمک کنیم، شما رو دلگرم کنیم و زندگی های شما تو همین سختی ها پر از آرامش و شادی خداوند باشه. چون میشه، ما آرامش ما، شادی ما به شرایط بستگی نداره، تو سخت‌ترین شرایط میشه. وقتی که پولس رو زندان انداختن بعد از یک کتک مفصلی که زدن که حالت مرگ بود، بعدش زندان انداختن، اون شب چه کار کرد؟ سرود میخوند، میزد و میرقصید. پس میشه. و فردا هم راجع به خدایی صحبت میکنم که اتفاقی عمل میکنه. هفته پیش خدایی بود که ناگهانی عمل میکرد، فردا خدایی که اتفاقی عمل میکنه. بله، بسیار عالی. مشتاق هستیم موعظه شما رو فردا نگاه کنیم. قربون چشاتون بشم که یک شب دیگه برنامه وطن رو نگاه کردید. برنامه وطن دوشنبه و پنجشنبه ها ساعت 10 به وقت ایران. مواظب خودتون باشید و این روزها تا جایی که میتونید هوای همدیگر رو بیشتر داشته باشید. فعلا خدا نگهدار.